در سالهای پایانی جنگ جهانی دوم، بنیتو موسولینی، دیکتاتور فاشیست ایتالیا، همراه معشوقه جوان خودش یعنی کلارا پتاچی، در حال فرار از کشور توسط پارتیزانها دستگیر و بدون محاکمه تیرباران شدند. اما کلارا پتاچی که بود؟ چطور به دیکتاتور ایتالیا نزدیک شده بود و چرا با وجود اینکه امکان فرار داشت تا لحظه مرگ در کنار او ماند؟ این ویدیو داستان زندگی و سرنوشت زنیه که نام اون با یکی از تاریک‌ترین فصل‌های تاریخ ایتالیا گره خورده ولی به نوعی فراموش شده. پس تا پایان همراه ما باشید تا داستان غم‌انگیز این زن جوان را بررسی کنیم. کلارا پتاچی در سال 1912 در خانواده‌ای ثروتمند و مذهبی در شهر روم به دنیا آمد. پدر اون یکی از پزشکان حاضر در تیم پزشکی مخصوص پاپیوس 11 بود. کلارا 29 سال از موسولینی جوانتر بود ولی از سنین نوجوانی شیفته او شده بود و در دفتر خاطرات خودش نوشته بود که من در آینده همسر موسولینی خواهم شد. به گفته مورخان با وجود اینکه کلارا اختلاف سنی زیادی با پیشوا داشت و مادرش شدیداً مذهبی بود، اما نه تنها خانواده او را از عشق ورزیدن و رابطه داشتن با موسولینی منع نمی‌کردند، بلکه حتی او را تشویق هم می‌کردند. در سال 1932 در ساحل اوستیا در حومه شهر روم، کلارا و موسولینی به شکلی تصادفی با هم ملاقات کردند و چون پیشوا مایل به ارتباط با زنان جوان بود، خیلی راحت با هم ارتباط گرفتند و ملاقات گرمی برقرار کردند. در آن زمان حدود 10 سال از رهبری بلا منازع موسولینی بر ایتالیا گذشته بود و مردی 49 ساله دارای یک همسر و 5 فرزند بود. در هر حال روابط این دو رفته رفته نزدیکتر شد تا جایی که رابطه عاشقانه شدیدی بین آنها شکل گرفت و با وجود اینکه موسولینی با زنان زیادی رابطه داشت، کلارا پتاچی به سگولی او تبدیل شد. طبق خاطراتی که بعدها از دست‌نوشته‌های کلارا پیدا شد، این دو معمولاً یک شنبه‌ها در مراسم عشای ربانی همدیگر را ملاقات می‌کردند و بعد از ظهر همان روز در دفتر کار موسولینی رابطه جنسی داشتند. بعد از 2 سال رابطه، کلارا با یک ستوان نیروی هوایی ایتالیا ازدواج کرد و به این ترتیب ارتباط او با پیشوا قطع شد. ولی این ازدواج دوامی نداشت و بعد از 2 سال به جدایی انجامید. بعد از اون روابط بین موسولینی و کلارا از سر گرفته شد و این بار کلارا به اصلی ترین معشوقه رهبر فاشیست تبدیل شد، به طوری که در مقر حکومتی موسولینی در قصر ونیز اتاق مخصوص، محافظ و راننده شخصی به کلارا پتاچی اختصاص داده شد. کلارا با وجود سن کم از سطح فکری و فرهنگی بالایی برخوردار بود و به همین جهت بخش عمده‌ای از رابطه 13 ساله خودش با پیشوا را در دفتر خاطراتی ثبت کرده بود. سالها بعد وقتی این خاطرات پیدا و عمومی شد، زوایای شخصی بیشتری از موسولینی را برای همگان آشکار کرد و همین باعث شد که نوه‌های او ادعا کنند که تمام این نوشته‌ها دروغ و شخص کلارا فقط یک مزاحم برای پدر بزرگ آنها بوده. حتی آنها تلاش زیادی کردند تا این خاطرات به شکل عمومی منتشر نشوند و در حالت محرمانه بمانند. ولی با وجود مشاجره‌های زیادی که در دولت‌های مختلف ایتالیا بر سر منتشر کردن این خاطرات وجود داشت، سرانجام در سال 2009 این دست‌نوشته‌ها از حالت محرمانه خارج و منتشر شد. از جمله مواردی که در این خاطرات توجه بیشتری را به خودش جلب کرد، حسادت کلارا پتاچی به دیگر زنانی بود که حتی قبل از او با موسولینی رابطه داشتند و یا ستایش هیتلر، رهبر نازی‌های آلمان توسط موسولینی که به گفته کلارا امری دائمی از طرف پیشوای ایتالیا بود. بعد از اینکه در سال 1943 موسولینی از قدرت برکنار شد، کلارا پتاچی همچنان وفادارانه در کنار او ماند و هر دوی آنها چند ماه جدا از هم در بازداشت بودند.
تا اینکه موسولینی به کمک کماندوهای فرستاده شده از طرف هیتلر آزاد شد و یک جمهوری سوسیال و دست نشانده نازیها را در ایتالیا برپا کرد و کلارا دوباره به او ملحق شد. اوضاع به هم ریخته در ایتالیا به دلیل وحشیگری‌های موسولینی و از طرفی جنگ جهانی دوم زندگی آرامی را برای کلارا رقم نمی‌زد. وقتی نیروهای متفقین و پارتیزانهای ایتالیایی مخالف موسولینی در حدود 4 ماه پیش از پایان جنگ جهانی دوم شهرهای کلیدی در ایتالیا را محاصره کردند، موسولینی همراه با معشوقه جوان و شماری از مقامهای دولتی به سمت مرز سوئیس فرار کرد. تنها 2 روز بعد از حرکت آنها به طرف مرز، در روستای دونگو در ساحل دریاچه کومو توسط پارتیزانها دستگیر و عصر روز بعد همه آنها تیرباران شدند. بعد از این اتفاق، اجساد اعدام شدگان به میدان لورتو در میلان منتقل شد و در روز 29 آوریل در حالی که پیکر کلارا پتاچی، موسولینی و دیگر همراهان از پا آویزان شده بود، به معرض دید عموم گذاشته شد تا مردم خشمگین به اجساد آب دهان و سنگ پرتاب کنند. کلارا پتاچی یک زن جوان بود که به هر دلیل عاشق دیکتاتور ایتالیا شده بود و برخلاف تصور عموم هیچ نقشی در تصمیم‌گیری‌ها و جنایت‌های موسولینی نداشت. با این وجود او در حالی که به راحتی امکان فرار و خروج از کشور را داشت، در کنار موسولینی ماند و قطعاً نمی‌دانست که سرنوشت او یکی از تلخ‌ترین صفحات تاریخ خواهد شد. به نظر شما آیا این موندن ارزشش رو داشت؟